زمان دقنزاده گفته که ملاها سیاست بیرون چنه. ما گفتم ملاها 20 سودانه 20 3 سال پیش کلیسا دور کلیسا کی بود بادشاهت عیسایا کلیسا ها بود دبل مردمی یورپ اینا کسته فوتی چند پیسه کسته و زمان 20 سودام کد کی هر کس امو نافامار کوئی مکد کی بیا ما 20 سودانم یعنی قص فوت سره د مطلب د ملي باغ یعنی قسم له مشاهده د ایوان سیتی یعنی قسم له مشاهده کرتا رقم میگرفت پرچیز گرفته دور پیسر د جیب شده عالم تازه ملاها 20 سودانه دیگه نار تو سیاست دیگه چطور دور نتونی اینا باید که دور شونه کارش کنیه لیکن اینا 20 سودا که دور شروع کرده به خدا گر بیره تا که پیسه شو از جیبشون نکره دیگه زواله ماجرا عزیز ارباب گفت مو تشکر منم از تمام می سفیده جوانا مادرها خواهرها یک جهان تشکر دیم روزنه برنامه از خودم خود شرکت کردیم و شکریه دانم همیشه از هزاره دایسپورا هزاره هایی که بیرون است این کردیتی یوم یک جهتی تمام شده به اونا تعلق داره اگر اونا نمیخواست اگر اونا لبیک نمیگفت آواز از مو یقینا این روز کسته یا 2011 در مابین دا روز مو اعلان کردیم این واقعی است که در مستون کسته آزره را 29 آزره را از مابینی بس بدر کده و چاتی آیشی که گولیا زده مو در دی چوک کستا رفته دی تظاهرات مکدی در اسلام آباد و زمان عمران خان نبود دی چوک را کس نمیشناسید لیکن مو منجی تظاهرات کدیم یقین 200 نفر را در چی بدبختی بردیم در منجی تظاهرات کدیم مو در منجی بودیم که تقریبا 20 تاریخ 20 سپتامبر بود یا 19 سپتامبر مو در اسپیتال بودیم چیکاپ خو کدیم کوزات بود از زرباب بود یک چند دوستای دیگم بود که اول ما در کی در مستون کسته 29 نفر شهید شهادت رسنده و زی وقت بود تا که ما رسیدیم ما گفتیم برادر ما یک کال میدیم اینترنشنال کال میدیم تمام هزارهای خوراک کسته مطلب این دور عبدالرحمن خونی یا دور غرب کابل نیا دور افشار نیا مردم ما بیدار است مردم ما تکڑا است مردم ما صاحب روزگار است مردم صاحب فکر است و ما دیدیم که در سراسر دنیا در مابین 8 روز نگفت که امروز اتوار چوتیه امروز دوشنبه امروز سه‌شنبه امروز جمعه زن و مرد که بچای خصه در سراسر جهان در سراسر جهان کسه خیلی خوب شد بچه ما از ما چرک مزور بود آواز سراسر جهان کسه بدر شد و ما برای از ما باور کن که در زندگی هم ما برای هر کس کریا کردیم ما برای هر کس دلسوزی کردیم برای از ما کس نکرده اولین دفعه در تاریخ عزرا که عزرا برای از خود در خلاف ظلم خلاف جبر خلاف بربریت خلاف جنایت کسته استادگی مونه و سراسر جهان در 36 شهرهای دنیا تظاهرات مونه این روز واحد روز بود که ما برای از خود کس بدر کردیم پس HDP گفته که امروز روز همبستگی با هزارهای دنیا همبستگی نشان داده و انشاءالله تعالی این را ما گرفته موریم و از این بعد هم میگیریم و همیشه میگیریم دوستا اون روزها را چند ریپیت کنیم دوباره بگیم باز ما امروز اگر پراگنده ایم در سراسر جهان هستیم واقعا ظلم بوده بریم واقعا ستم بوده بریم و در مابین کویته ای بدبختی را در زندگی ما وش نکردیم کویته کلان مسئله کویته یعنی بوده که ما اولین دفعه حالی که دوستای ما قسموگه که ملا سیاست بیرون بشه خب بیرون بشه دیگه 6 جولای 1985 را اگر هر کس مرتیکه باید بلی استیج کسته صرف مربوگه که کدام مفادات از مردم بود کدام مفادات شیعه ملت بود کدام مفادات کویته شهر بود تمام پاکستان قربانی کا بکرا قربانی گوسفند قربانی حضرت مردم را جور کردی اولین دفعه کستا کرفیو از خاطر حضرت ملیگا کی کس از خانه خبر نمیتنا خانه عمر آباد لمدار رود بدترین تلاشی مشرا بدترین خوف و هراس پیدا مشنا چونکه ای مردم د خانه مردم بود جمع کد برد مردم را
خانه و کچری کش کرد و اولین نفر نشان دادیم که کرفیو از خاطر از مشته کرفیو یعنی فوج مایا شهر را کنترل چه میگره کس را اجازت نمیده از خانهش برا ای بدبختی را کی کرد آخوندای ما از او روز پیش اینجا 10,000 نفر آبادی آزرا بودن لیکن تو مرفتی کماندر این چیف جرم شدی تو مرفتی برگیدیر جرم شدی تو مرفتی ایر فورس کسته ایر مارشل جرم شدی لیکن از او روز بعد یعنی تا کاٹا لگی تا سرخ کاٹا بلیشون لگی اینا پراکسیا اینا ایجنٹ بلیز توخ کنی دویمنا دفعه که باوجود از اینکه تسلسل کارای ازنا جاری بود تسلسل اینا پیسه میگرفت پول میگرفت پیسه میگرفت کارای خو پیش مبرد اینجا پروگرامای خو پیش مبرد اینا در 2010 یوم القدس را جور کرد آلی باید بگه که یوم القدس مطلب چی شد قدس را آزاد کردی یا نکردی یک کلیپ از مور دیده و دمون روزا که ما گفتم تو تبالا مخور آزاد نتنسته جندر آزاد نتنسته بامیان آزاد نتنسته تو اینجا مایی موری قدس را آزاد نی و کی مکردی کی کار کردی را آخونده 120 نفر قتل و قتال رسید یک دنش بینیش خون نشد و برای چی شد یوم القدس این آلی گوش کرد مو تمام این جمع گناهی بود یوم القدس دمو روزا کستا امریکن کنسلیت را باز مقدمه بین کوچه شهر امریکا جای مای د چشمه چوزای کوچلاک سایت اینی سایت ها کستا د لواکیلی وغیره جای مای خطور کدد که ما کنسلیت خواز مونم و دما بین سنت کستا خود دکتر مالک تقریر کرد که اگر د پشاور کنسلیت امریکا استا اگر د مابین کراچی کنسلیت امریکا استا پس د مابین کویتا چرا کویتا واز نشنا که واز چی کار نشنا لیکن جناب والا کسایی که ضد امریکا بود مو نمیگه که ما حمایتی امریکایی اینا قربان موچر شده که او واقعا را زور د بریز موقت گفت خطره لا انفورسمنت ایجنسیز گفت خطره د مابین خودکشام ده د مابین چیز شما انزیر روت خو از علمدار روड سیده بورین فلانی روت بگیرین د مریاباد میرسین علمدار روड میرسین لیکن آخونده تمام شد دست خوبال کده ده ویدیو هایش تیار بود که با این ویدیو های خو بگیرین چی نمونه قتل و قتال مردم مشه شما میگردین که نه د زور د مابین منان چوک نزان چوک اینا د زور د مابین لیاقت بازار درون مشه و د ضد ازو کستا 80 90 100 نفر از ما کشته مشه و از تا فایرینگ مشه بله اف سی والا اف سی کراس فایرینگ مونه و صرف وجوهات یعنی بود که امریکا را نیلوم که اینجا گو کنسلیت خواست کرد و برای ملک از ما یه بسیار کتا چی شد دلیل جور شد برای ملک از ما دلیل جور شد که برادر حالات اینتر خراب مونه اینا برای از ما حالات شهر خراب مونه ایران نوازا ایجنٹای ایران کلوستا موستور ایرانی ایجنٹ جور کد و کد ازو قاطی قتل و قتال ازموم کد بازی دا بله کشتون ازموستو شد دیگه چی مقصد داشتی یوم القدس را آلی چند رفته قدس را آزاد ننی که داوش منده ماز دوستای خصوص این مقصد گزارشم که برای خدا افغانستان تباہ کد مورا برباد کد از کویتا دمزد تباہ کد برباد کد مورا آلی برای خدا پای خواست کده ده مابین استرالیا و مابین دیگه و این چقدر ساده لوح مردم استمو که هر کس یک نالایق آدم یک نفری که انتهایی بی ارزش انسان استا هیچ چیز بلد نیستا بس یک چادر را پوشیده آبا قابا را پوشیده مگی همامه پیغمبر اسلام است بس ما مفهم خلافی فرهنگ ما خلافی کلچر ما تباله تو گم مگی دا شاو دا مابینی چیز کستا امام بارک کستا دا شاو تو ذکر امام حسین نکدی مظلومیت امام حسین نکدی حق و باطل را گبش نزدی تو صرف برای فرهنگ از ما گب زدی بله کلچر از ما گب زدی گفت نطفه حرامه 50,000 نفر اونجم در گفت نطفه حرامه که هر کس دی کلچر دی شرکت کرده یاری این طبقه مفتخور طبقه این طبقه مردم از مورد دا چیز نخته بھائی ماں بابے میں فوت کردہ جوان بچے میں فوت کردہ ماں تا کئی رہ گریا کنم شروع کنم ہوئے
واقعیت پایی تو درای امام حسین برو، تو درای اهل بیت بیرو، تو رفته پیسه استرالیا یک زمان مفتی نرام است، تمام تکسای زو که است کسیلوز مایا شراب خانه مایا، تو هدف موری $40,000 $20,000 فوتوی زرتلی سودا کدام می مردم هم به عقل شده رفته. اینجا مردم شویش در تای کاری کوله در 4,000 فوت میزنا مورا عرق رزینا پیسه میره بس مگه پیسه نانت حرام است خانت نمیخوره. او بابا 4 घंटे जिंज मोरा 4 घंटे 1 घंटे 2 घंटे मैंने कार कान कोला मोरा तो शुमो एक बोर्ड बिंगनी वो के मादक मगे ये इसीएस मोर भी भाई इसीएस तो चल भी बस इसी खातिर माँ कौम रा बिरादरान रा तमाम दवाजे मगे कि बाजी तबाल शुरू नश्ता बाजी बाज शुरू मुशदस दरोज़े आशुरा फोटोई खामिनेई रा زدت لبیک یا خامنه‌ای لبیک یا حماس بود یا غزه لبیک یا غزه لبیک یا خامنه‌ای جنده اسرائیل را که جنده امریکا را دتای پایخ کده یک معتبر نفر یک نامش نمیگم ولی خوب گبنیه دیگه اورم مبرز بلیزو تیر مونه که نه کلانی آزرم از بلیزی تیر تو را دانم خدای تو خود تو چی خب گرفته حزب الله را در کجا رسان حزب الله تو پروموت میکردی تمام تو میدادی حماس امروز چی صورت حالا حماس سنی است لیکن ایران 57 ممالک دنیا 57 ممالک اسلام مسلمانان سوای ایران که 56 تنش حمایت چی نمونه تو حمایت منی در کجا رسانده امروز والی از موستویا موستور در اینج باز امو یا ملقص که بده که امو صورتی حال باز اردنی است اگر ما وستو بیدار نشدیم اگر ما وستو حالات را نفهمیدیم با خدا با قرآن اگر حالات موضوعی که گنبیر موشه خراب موشه خوبتر نموشه پس ما وستو باید که بفهمیم ما وستو رای مورال خبیلیم امی قصد جنگه ها که شد امی قصد زدن از مو که بود مور از دوستای مو که از بودی بکلتن میمد مگو شما چرا اتیار بال نمونه ما گفتم یارم ما کدزی 4 خانه مریابات خو 6 خانه که است برادر ازارتان خو ما برای چی بال کنم یعنی صورتی حالی در بود که خانه جنگی در بلی سر یازره پیدا کنم ما رکت بلوچ روی بیرا مرکت دبشتون روی بیرا و مرا به یک روزی برای ما جور کنه که ما را در خلاف از اونا جنگجو گوریلان وار شروع کنیم و این مفادات از ما نبود لیکن واحد پارتی HDP بود که ما امروز افتخارانه مگیم ما قسم خوردم مگیم تمام سیاسی تجزیه و تحلیل والا مردم سیاسی اکابرینی رو مگا که اگر HDP نمو بود ازاره ها رکستا که پشتون بلوچ جنگ دلجه مکد شیعه و سنی جنگ دلجه مکد زمانی که ما منتخب شدیم یک کلانترین چلنج در روی بری دیرش دالیم مختصر نم کلانترین چلنج چی بود برای از ما روحیه مردم مورالی مردم تو که مورال داشتی دختر ما که مورال داشت مطلب ما اگر نالایق بشم بس دختروی ما نالایق خیال منم مگه لیدرشپ چطور است ما 2 نفر شما قوم رایی کدین ما بچه غریب بودیم بچه مزدوری کانی کولا بودیم ما ایره ده چلنج مگیم وزیر اعلی ترجمان وزیر اعلی رضا نفر نیامی چه بود در مابین تلویزیون یک گنٹه پروگرام منا مگر دو وزیر اعلی کی تیر شده فلان کار کده برای بلوچستان واقعا صحیح لایق بوده مگر دو بچه دیگه اگر دو MP اگر کار کده صرف قادر نایل و خالق زارا کار کده و این ماسیال بچه ولی اونجی کار کدوم خودون چی مگایر چیزه شد ما اگر در مابین اسمبلی توریخ گفته نتنیم ما اگر در مابین اسمبلی در دور زنا ما انشاءالله یک دوازه الفاظ میگیم که کتترین کاری HDP که امن و امان را بحال کدوست دویم کلانترین کاری ازرایی بود که ما وقتی در مابین سکرت ما رفتم افیسرای از ما بچای از ما روحیش کمزور بود خدا و راستی این نبود که ترسندوق بود لیکن نبود که چه همیشه تمیز و تفریق میشد همیشه دیستینکشن میشد پس ما
دوستای خورا تمام را در یک جای هر کدامش که میامد ما گفتم برار ما بله سیٹ ششتم قادر موجود است ما تو ری در واضح الفاظ میگیم که تو اگر ناجایز شد ما بله ازی کرسی نمیشه کدیک بچه ما ناجایز شد بخاطر ایسی که اگر تو مورال از دست خود دی روحی از خود دست خود دی تو خود ادنا خیال کدی تو خود برابر خیال نکدی تو خود کمزور خیال کدی تو سیاسی طور پر کمزور استه تو قبایلی طور پر کمزور استه تو نمونی دی صورت حال کستا تو مثل عیسایا والی دماغین یک شاردملی بن منا تمام خانه‌شون جور منا اون دماغین علمدار روड کستا بستی پنچایت است تمام شیر کوشش منا که بھائی جمداری استویا دیگه حالی دماغین زراتون نو دراما شروع شد یک محور جور نخود خورا و دتای چیز محور توقنی قوم دوستان است اتحاد نوجوانانی ریشتفیدام است که ما گفتیم سوال کردیم که برادر سمت گورگیج را در کدام حساب تو ورجایی تا پروتکل کده دخترای مرسته کده بلیش گلتید کده چی مفادات مگه اگر مفادات که است مفادات عذرا بشه مفادات قوم بشه ما چپلیش را پالیش کنیم ما ایتر دیگه بسا گفتم HDP را مشیری که محکمه پیشنش آفر منیم ما گفتم نه شاید بشنوه کسایی که گوش نه اونا این ریکارد زیمو را بیشن مشیری گفتم او وزارتای تو تمام شمیدی ما گفتم در مابین اسمبلی نمایندگی مبیدی مابین اسمبلی نمایندگی مبیدی آواز ما ختم کده نمایندگی خاتون است نمایندگی عیسائی است نمایندگی بلوچ است نمایندگی عیسائی است نمایندگی پشتون است نمایندگی حضرت چرا گرفت و یک دوزی که سمگلر ٹھیکدار کروڑوں روپیه دیده جایداد شناخت را از تو گرفته در زور گرفته دزدی کده ڈاکه زده شناخت تو گرفته امروز زبان تو بند کده نمایندگی تو وجودیت تو در خطر انداخته پس تو موری ورکوی منی بلده 2 لک روپیه دیده که 3 لک روپیه دیده بچکچاره که 50,000 روپیه بیدی اون بس 10,000 شده جب گرفته دیگه 10,000 اونار دیده 40,000 شده جب پایی تو دانم خدای تو یا تو نشنالیست جور شو یا تو سوشالیست جور شو یا تو سیاسی جور شو یا تو غیر سیاسی جور شو یا تو فلاحی تنظیم اداره جور شو من نامش نمیدونم خود مایا یا فلاحی اداره جور شو یا گو چیز دیگه جور شو که ما بفهمم اگه تعلیمی اداره است تو چرا مورال از مرگ جاونی او تا خما کروڑا روپیه کارم میوردم دیگه با وجود از او دمصد قوم را یک چیز دمصد دزنج مایا که اگر امی نماینده نیه چیز کار میشه واه بابیم در 40-50 سال زارتون چی حال بودیم روزدار سرکش مزه میگه که راه موری ولی اگر کراچی کس اگر روڑایشی تر جور باشه محلای کراچی ما دی چیلنج میگیم به خدا که باشه که زارتون جور است ولی آباد خبور با دونا بوده آلی 99% کار کدوم کار چی؟ موترکار بایم در خانه هر کس است کنم موترکان گیرانه باید یک موسیقل میدیم کار چیه؟ کار دیولپمنت کارایه که هر کس کی برده از موقع زیاد نبرده کالیج شروع است بیاچی شم جور شده لایبرری شم جور شده قبرستان تنکی جور شده که مفتی تنکی را میگیره قبرستان قبضه میکنه آخری موچی خبری که از موقع است دوزی میشه ڈاکه زده میشه و باز نوکرا و باز جاهلا و باز کسایی که جیره خور است کسایی که برای 2 لک روپیه در جیب میندازه باید مورد نشان بده که کدام کار یعنی کار بوده این فوتبال گراوند از مردم نداد مورد این برادرای پشتون بود خانه مون نانواد آدمین جماعت نیم شزو بود نیم شزازره مو بود هر کارکردی دور فوت 700 امیر کی میده خودیگاه کو زمین نشان بده که موجور نتنی برای تعلیم برای چیز بر زمین نشان بده مایا مگا
اینا جور کداد خالق هزاره گفت که ما اسکول نمیخوایم اینا لیش مرموگیم ما در زاراتان اسکول میخوایم ما در مریاباد اسکول نه زمین دارم نه جای دارم نه ضرورت دارم ما بیلدینگ را اگر ما اسکول ما جور کنم چرا دلیل چی جور نکنم ما زمین ندارم دیگه سرکار مگه هرچند اسکول جور نیار دیگه دیا چون باشه دمی روڈی کٹا کسا ارچین کرانی رود اونو زمین از کیه از دگو از ازرا نیه ما از ازرا گفته نمیتونستم او زمین از کیه او زمین از سرکار بوده ما از سرکار زمین چی گفته میتونم برای از ما مسئله نیه سرکار ما آمادم چایم خوردی عزتم دادی عوامی نشن پارتی زمانو که چکزای را ما مضبوط گرفتیم و قادر که در صورت وزیر اعلی دیگه پیسه مسئله نیه صرف زمین مسئله مر زمین بدین ما بین سیٹ باشو قادر بله سیٹ باشا 10 کروڑ 20 کروڑ 30 کروڑ 50 کروڑ دکار شده ممبئی خود نیه زمین دیگه آلی مردم مگه فوتبال گراوند جور بیا اینه قبضه کو آلی ما قبضه میتونم من زمینه گو کسر آلی گو اولیه گو کسر گو قبضه میتونه در ما بین علمدار رود ما گفتم که در مریاباد از ما دیگه اسکول ضرورت نیست پس از این خاطر قوما برادرها حالاتی که دمسد ابراهیم اکت ریا ابراهیمی معاهده ریا ملک از مو از فضل خداوند قول خودیده دیگه ابراهیمی معاهده که است اسرائیل قبول کدوه که در مابین نزی عرب ممالک بسیار زیاد است پس یک کمی دیگر مگم بسیار مختصرا که برادری را بفهمیم که معاهده دفاعی معاهده در مابین چیز شده دفاعی معاهده مابین پاکستان و سعودی عرب شده کلان پس منظر داره آشیروادی امریکا بالکل حاصل است و شما میگردین که صبحش دیگه صبحش نماینده ایران فوری مایا مگموی معاهده را قبول نداریم و خبریم این معاهده کسا در ضد مفادات ایران مورد در ضد مفادات گو کس نمورد و لازم برای از موستو چیه که موستو هوش و حواس خو گرفته که باز قربانی که بکره جور نشید ما وستور کسا گونی ریک اشتا که فایر کنه مور گونی ریک جور نکنه که اول بریز ما بلی و این قوتا کسا پیسه زیاد داره پول زیاد داره هر کوشش منا لیکن ما این دوازه الفاظ میگیم که سماج سوسایتی مردم ازرا لیبرال شدن ما برای رواداری یقین دارم ما برای مذهبی رواداری یقین دارم ما برای مذهبی برداشت یقین دارم ما برای قومی برداشت قومی رواداری یقین دارم ما برای نیوترال کو اگزیستنس باهمی بقای باهمی یقین دارم که تم زندگی حق داره من زندگی حق دارم تم عبادت کنو در طریقه خود خود ما در عبادت طریقه خود خودمونم ما لباس استور خوش دارم تو لباس از مر خوش داره ما اتن استور خوش دارم تو اتن ناج از مر خوش کو تو که از ما بگو چیز نباشه مو استو اگر آسوده زندگی اگر مونیم دینمی طریقه مونیم نه که دیگر هم نه اگر این شما واضح بگیم مگر دیگر هم نه به خدا اگر زندگی شد موضوع خاطر امون نفرتایی که 16 سال 17 سال مور کشتک ام مور گفتینا توهین دا فلانیام دا مقدسات دیگه کسی اینا توهین منا بس مردم مفتولا کشته دیگه یه خط یک آدم در اسلام آباد ششته دیم گفت شما در مابین افغانستان بسیار جنگجو مردم شما چرا نمیزدین ما کردیم گفت نبیزدین ما کردیم ما کردیم مطلب چرا یک ریڈی والا را یک پیاز والا را یک ٹماٹر والا را بس ما میردیم ریزلت ازی چی مایا نتیجه ازی چی مایا کانسیکونسیز ازی چی مایا پس مو او زمان دوازه الفاظ گفتی که رای مردم کویت شهر در یک چیزا که ملتی نیشنل سیتی ہے و ملتی نیشنل سیتی که سر در مابین ازی که سر باید که رواداری داشته باشه در اینجا تندروی مو در خلاف شد رجعت پسندی مو در خلاف شد پیشرفت در کلچر دی ما کلچر را تکنولوژی را گفت گفتم اینا مردم را گفت بور یه دو میشه امروز برادر روز ای آیه آرتیفیشل انتلیجنس مصنوعی ذهانت ما در 2019
د NDU نیشنل ډیفنس یونیورسيټي اسلام آباد کټترین ډیفنس یونیورسيټي اسلام آباد د 23 سال اگو بچے آزرا گو مرتکی آزرا تبال نمائندگی نکدہ انجھے واحد دفعہ بکی ماں نمائندگی فوٹو آئیشہ بس دا 2019 وقتی که اماده مورال لیکچر میدن AI اولنا دفعه ما نام شنیدم آرتیفیشل انتلیجنس کلونینگ را خبر بودم 30 سال پیش تو برای کلونینگ خوانده دم که در مابین ساینسدانای امریکا کستا کلونینگ کرده مطلب یک دونالد ترامپ است دادن دونالد ترامپ جور میتن خود دونالد ترامپ امریکا برای سیاستدانای ساینسدانای خو او زمانم که عراق کستا صدام حسین بسیار